نمیای بالا؟ نه عزیزم، خیلی دیر شده. بعدش هم اینقدر که دانیال منتظر بوده خوش شده دیگه. باشه. برو. خدافظ. بریم از این ور. ببخشید. برو زودی لباساتو عوض کن. گوشیت چرا خاموش بود؟ شارژش تموم شده بود. برو. غذا هم هیچی نداشتیم، املت درست کردم خوردم. آره خودم میدونستم. املتات عالیه. چی میگی؟ آخه املت هم اگه شد نهار. خب برو بیرون یه چیزی بگیر بخور، من خیلی خستم. زحمت ما بکشیم یکی دیگه کیفشو ببره. منظورت چیه؟ راست میگم دیگه، یکی دیگه عروسیشه، بعد تو برای خریدش از پا افتادی. انوشی دوستمه، دوست عزیزتر از جونم. به به، تا دیروز من عزیزتر از جونت بودم. بله خوبم یادمه. تو هم یادت بیار من واسه جون میدادم، چه رویاهایی که نداشتم. بعد که عروسی کردی منو برداشتی آوردی تو این بیغوله. نگران نباش عزیز دلم، زندگیمون داره عوض میشه. با وعده هات زندگیمون عوض نمیشه، فقط تاریخ ها عوض میشه. تو چت شده؟ میخوای دعوا کنی؟ نه اصلا. پس برای چی اینقدر نیش و کنایه میزنی؟ خب من امروز 80,000 تا از انوشه قرض گرفتم. چرا؟ ببین گوش کن، لازم نیست به این زودی پس بدیم، فقط ماهی 10,000 تا میدیم. ما تا 8 ماه وقت داریم. ولی آخه چه لزومی داشت؟ تو ناراحت شدی؟ خب این گردنبند رو باهاش خریدم. گفتم تو نمیتونی یهویی این همه پولو جور کنی، آخرش هم به دلم میمون دیگه. برای همین با شرمندگی به انوشه گفتم بهم قرض بده. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.